دوستشون دارن. کلا ما از ژاپنیا خوشمون میاد. فوتبالیستا برای هاراچیکوش مخصوصه دیگه، ما ژاپنیا میدونن دیگه، ویکنداش مخصوص. دوست دارید که با یه آدمی که اهل ژاپن ازدواج کنید؟ نه، من با یه روسی ازدواج میکنم قطعا. من یه سری آهنگ میخوام براتون بزنم، ببینم این آهنگا رو اصلا شنیدید تا حالا، براتون آشنا هست یا نه. فوتبالیستا مال فوتبالیستاست. خیلی دوست داشتم، همیشه منتظرش بودیم، خانوادگی منتظرش بودیم. ایسازوکی رو نام هیجان داشت، قشنگ تا قسمت بعد منتظر میموندی توپ بره تو دروازه. دخترتون هستن؟ و چجوری یعنی با هم نگاه میکردی؟ نه خب بعدم حق شد دیگه، یه سری نوبت بعدم حق شد که به سن دخترم میخورد، میدید. سوباسا، کاکرو دیگه کلا تو کار فوتبالیستا بودیم دیگه، از همون بچگی دوست داشتیم گل بزنیم و اینا. من فقط اون قیچی برگردوناشو یادمه، میزد 1 ساعت تا قسمت بعدی تو هوا بود، اون خیلی خوب بود. این هد میزد، مثلا این هد میرفت بالا، اونم میرفت بالا، 3 متر میرفت، اون یکی 4 متر میرفت تا به توپ برسن. من تصور میکنم. بابا لنگراست خیلی علاقه من بودم بهش، خیلی زیاد، به حدی که یه بار مسافرت رو به خاطرش لغو کردم. چرا؟ خیلی دوست داشتم، موضوعشو دوست داشتم. بله داستانش قشنگ بود، یعنی تخیلاتش خیلی جذاب بود. در مورد مثلا کارتون و اینا مثلا نمیدونم، واقعا میدونم قشنگ بروز میدن تو اون انیمه‌های ژاپنی معمولا. مثلا استرس که میگیره اینجا خطای چیز میفته، بعد یه اینجوری یه چک آپ مثلا اینجا میاد. این همون ایموجیه که تو آیفون هست. کلا ایموجیه، مثلا یه دفعه میترسن اینجوری زبدر میشه چشاشون، خیلی باحاله. من همیشه سعی کردم اون زبدر رو چشام نشد که نشد. جودیابوت مال ژاپن بود فکر می‌کنم. نه این جودیه رو من یادم این شکلی بود. جودیابوت انیمه خیلی دیدم، مثلا بیشتر خونه‌شم یه ترسناک، مثلا اگه بخوایم بگیم عاشقان شیطانی، نماینده کلاس ما پیش خدمته. اوشیم من بچه بودم دیدم. زمان بچگی ما که بود همه خیابونا خلوت میشد دیگه. مادرم که میدید منم گاهی اوقات میدم. آره اوشین دیدم خانم که آره قدیمی هم هست، خیلی قدیمیه. آره زمان بچگی ما. بچهای آلپ بله کامل نه ولی دیدم. خوب بود قصهش، یه ذره آدم اعصابش خورد میشد ولی خوب بود، آموزنده بود. این نسبت به بقیه آموزنده تر بود به نظر من. ژاپنیا خوبه، فیلماشون اصول داره، نظم داره، هدفمنده. برعکس حالا شاید شخصیت خودشون توی جامعهشون که افسردن خیلی زیاد، ولی فیلماشون خیلی آموزنده است. پسر شجاع چیز جالبی واقعا. اوشین ندیدی شما؟ اوشین آره، من اسم رو می‌خواستم بگم، اوشین بود. آره اکثر کارتونایی فکر کنم اون دوره ما دیدیم ژاپنی بوده. چه مدت ژاپن بودی؟ سه سال و 2 ماه دیگه. اون موقع برای کار میرفتن قدیم، اون موقع که شام بدون نیامده بودید. وقتی میگن ژاپن شما یاد چی میافتی؟ کلا یه مدتی یه جا باشیم مملکت، خاطراتی که اونجا داشت. یاد غذاش، مردم خوبش، اینجور چیزاش، آب و هواش. غذای ژاپنی خوردی؟ آره. چی بوده اسمش، چطوری بوده؟ سوشی، موچی. خوب بوده غذا؟ بد نبوده. مردم ایران نظرشون راجع به ژاپنیا چیه به نظر شما؟ فکر می‌کنم دوستشون دارن. کلا ما از ژاپنیا خوشمون میاد. به نظرم مهربونن و خیلی کارین، زیاد کار میکنن. مردم سخت‌کوش، پرتلاش، کم توقع، اصولا نگاه اینه به مردم ژاپن. فکر نمی‌کنم نظر بدی داشته باشن. خودم به شخص نظر بدی ندارم. بعد نظر ژاپنی‌ها راجع به ما ایرانی‌ها چیه؟ الان متاسفانه خیلی منفیه. اون زمانی که من رفتم نظرشون ایرانی‌ها زمان شاه که با پول میرفتن، بالاخره بیزینسمن بودن، آدمای با شخصیت، ولی متاسفانه ایرانیایی که رفتن اون زمانی که من بودم رفتن، خب ایرانی هم خراب کردن. از محصولات ژاپن چیا رو میشناسید؟ یکی از اقوام ماشینشو داره تویوتا کمری، ولی راه خیلی راضیه. پاناسونیک همشون زدن مید این چاینا. من چین تولید می‌کنه این مید این چاینا خود این شخصه. در حال حاضر یادم نمیاد. چرا تلفن پاناسونیک؟ پلی استیشن ها، آره، PS4 اینا خوراکمونه، آره، سونی، آره اینا هم اوکی. مارک توشیبا کیفیتشون خوب به نظر میرسه. پاناسونیک آره دارم، PS4 دارم خونه دیگه. باز آره دیگه سونی دیگه، کلا نصف وسایل سونیه الان.
اون که پاناسونیک ژاپنه یا چینه؟ ژاپنه. سونی، پاناسونیک، بله. به لحاظ کیفیت به نظر من از چین و بقیه کشورها بهتر ژاپنی. قبلا خوب بود، الان نه. الان چون سپردن به کشورهای دیگه، وارد ایران که میخوان بشن سپردن کشورهای دیگه، خوب نیست. کلا ژاپن محصولات 2-3 لول بالاتر کشورهای کلا آسیایی. حالا با کره یه رقابت تنگاتنگی داره ولی بازم به نظر من خیلی بهتر کره است محصولاتش. هیوسانگ این موتور چیز هستن هیوسانگا اونا ژاپنی هستن. هوندا هم ژاپنه دیگه. هوندا ژاپنه. خیلی خاطره با هوندا داریم. آره. محرم و کلیک رو همه جا می‌بینین. اونقدر که کلیک تو محرم تو میدون منیری هست تو خود ژاپن نیست. به طور کل اسم ژاپن اکثرا رو هر برندی میاد توی هر صنعتی یه تیپ خاطر نسبی رو فراهم میکنه دیگه. وقتی میگن ژاپن شما یاد چی میافتی؟ تکنولوژیش. شهراشو میشناسید ژاپنو؟ توکیو رو میشناسم فقط. آره هاراچیکوش مخصوصه دیگه، ما ژاپنی‌ها میدونن دیگه، ویکنداش مخصوص. نمیدونم فرهنگی تاریخش در چه حده، ولی خب دوست دارم توکیو رو ببینم، پیشرفتشون رو ببینم، حالا خود اون فرهنگشون، شهرشون. نه اون چیزی که بیشتر تو ژاپن برام مهمه آشنا شدن با صنایع و تکنولوژیشه، یعنی حالا مناطق و استان‌ها یا شهرهایی که تو بحث آیتی، تجاری یا برندها بیشتر مطرحه واسه مد نظر. فقط توکیو. از کجاهاشو بری؟ بناهای تاریخی، چی؟ بناهای تاریخی که نداره ولی خب موزه‌اش مثلا بری راجع به سامورایی‌ها و اینجور چیزا تحقیق کنی خیلی جالبه. این روستاشون رو دوست دارم، خونه قدیمیاشون. کجا دیدید اونا رو؟ تو هم تلویزیون یا وقتی تو سریالاشون، تو کارتوناشون، اینا. از این سقفای اینجوری داره. اگه قرار باشه ازدواج کنید دوست دارید که با یه آدمی که اهل ژاپن ازدواج کنید یا نه؟ من با یه روسی ازدواج می‌کنم قطعاً. شناخت خاصی راجع به فرهنگشون ندارم، ولی با ازدواج با یه فرهنگ دیگه میتونم کنار بیام. با یه دختر ژاپنی آره. کاری اصلا کار خسته نمیشن. اینش خوبه. آره. وفاداری هم ازش شنیدم دارن. بعد غذاهایی که درست میکنن من تو فیلم‌ها دیدم، مثلا پوره سیب زمینی، برنجا رو خیلی مثلا چیز درست میکنن، خیلی اوکیه، دوست دارم. آره اگه حالا بر حسب خودشه، ولی اگر اعتقادش با همون باشه بیشتر تمایل دارم. خب من دینمو میگم، منظورم به دینه، مگر نه اصولشون رو به غیر از اینه که یه مقدار افسردگی تو چیزشون رواج داره، اصولشون خیلی قبول دارن. نمیدونم والا، قسمت باید ببینیم چیه، همه چی بس برمیگرده به قسمت. ژاپنی خوشگلن ولی خب من بالاخره شناختی اصلا حتی به خود کشور ژاپن ندارم. من با یه ژاپنی میشم فیل و فنجون. چه شباهت‌ها و تفاوت‌هایی بین ما و مردم ژاپن هست؟ خب اون که زمین تا آسمون. اخلاق اونا خیلی از اخلاق ما بهتره. 8 میاد سر کار تا یک جنازه میامد خونه. تو می‌خوای مثل ژاپنی‌ها کار کنی نه؟ فکر نمی‌کنم شباهتی باشه. اونا از لحاظ ظاهری که هیچی، خیلی متفاوتیم، از لحاظ سبک زندگی هم باز متفاوتیم دیگه. ما بیشتر به سمت تنبلی و خوشگذرانی هستیم، اونا بیشتر به فکر کار و همش کار کردن و تکنولوژی هم. فکر می‌کنم خیلی متفاوت باشه. روی چشای اونا بادومیه، به این فکر کن. نه باز چشای اونا از چین ریخته. موهاشون همه لخته. یه دونه موی فر نداره. اونجا موی فر نیست. نه متاسفانه. ولی خب بابیریسشو درست کردن. اونا ذهن خلاق داره. بابیریسو برمی‌داری سری موها رو فر می‌کنه. شکوفه‌های گیلاس شنیدی؟ بله دیدم عکساشو. یه ذره تعریف می‌کنید برای ما؟ عکساش تو اینترنت خیلی وایراله به خاطر اینکه شکوفه‌اش خیلی قشنگه. جزو نمادهای ژاپن فکر می‌کنم. قشنگن دیگه، رویاییه. شکوفه‌های گیلاس حقیقتش بیشتر تو انیمه هاشون که استفاده میکنن به عنوان یه نوع امیدبخش و مثلا آرامش دهی استفاده میکنن. دیدم تو انیمه هاشون زیاد دیدم. تو فیلم‌های ژاپنی هم هست معمولا احساسی اونجور صحنه‌ها. دختره چی بود ژاپنیه تو فیلمش هم خیلی معروفه. شکوفه میریزه ازشون. بعد یه دختر به سر رد میشن از اون یه جاده خاکی. ایو بلد نیستن که اونا هی زیاد دارن، چینی‌ها چه زیاد دارن، چینگ چانگ چونگ و اینا. ژاپنی هم مثلا میخوام بگن هان هون هی، مثلا میخوام بگن سلام چطوری سهان هتوریه چو. خب شما اسم ژاپنی؟ اسم ژاپنی هر چی بگی اسم دادو. کاشوق بنده تو قابلمه. نه صدا در اومد اسم.
وایسا اسم دختره چی بود فیلم بازی کرده بود؟ سوسانا. او یانگون. نه بابا ژاپنی نبود که. ولش کن. اسمای فوتبالیستا رو بردم، ایشیزاکی و توی سریال فوتبالیستا. آره کاکرو و اینا. راجع به ژاپن دیگه چیا میدونی بخوای به ما بگی؟ نکته خاصی نیست ولی خب فیوریتمه که بتونم ببینم بیشتر با مردمش آشنا بشم یا اینکه اصلا اون استراتژی‌های سیاسیشون برام خیلی جذابه که بتونم درک بکنم نوع تفکرشون و اینکه چطور تونستن تعصبات پیچیده و سنگین نسل‌های گذشته‌شون رو به مدرنیته امروز پیوند بزنن. این برام خیلی جذابه که بدونم. جای قشنگیه. نه کشوریه که رو پای خودش وایساده تقریبا میشه گفت ژاپن. یعنی اصلا اونجوری نیازی به کشور دیگه ای نداره. ایران هم خودش داره، اقتصاد خودش داره. ایران هم میخواد بگه ما هم همینطوریم ولی هیچ کاری نمیکنه. همش محتاج این کشور اون کشوره. مقدمانش بود هیچ کاری نمیکنه. آره. دوست دارم به ژاپن سفر کنم. ورزش‌های رزمی ژاپنی میشناسید؟ فکر کنم کیوکوشینه. کاراته مال ژاپنه. سومو ورزش. دو تا توپل میافتن وسط رینگ با هم دیگه مبارزه میکنن. فوتبالش خوبه، از آسیا یه خورده بالاتره سطحش به نظر خودم. البته بازیکناش همه لژیونرن، همه تو سطح اروپا دارن بازی میکنن. کلا کلاسش نسبت به آسیا به نظر من یه لول بالاتره. آره ناگاتوما، اوراوارت یکی از تیماشه معروفه. یکی دیگه بود مال ژاپن و پرسپولیس بازی کرد فینال. اونو یادم نمیاد. حتی فوتبال ایران هم نمیشناسه. به نظر شما ژاپن چه رنگیه؟ ژاپن آبیه. چرا آبی؟ نمیدونم به نظرم آبیه. صورتی و خاکستری. خاکستری به خاطر تکنولوژی، صورتی به خاطر شکوفه ها. خاکستری یا سفید بشه. صورتی ملایم سفید، مثلا مثل صلحشون، چون خیلی مردم آرومی دارن، یعنی اکثرا کارشون سرشون تو کار خودشونه. شاید مثلا سفید باشه. آبی. چرا؟ همون به خاطر آرامش و هم نظمشون. اگه قرار باشه یه جمله به ژاپنی ها بگید اون چیه؟ سینگیو سیگویشینه. غذات فوق‌العاده خوشمزه است. ماینوکسیدین بزنن که یه مقدار این ریشمیشاشون در بیاد. ماینوکسیدین خیلی تاثیر داره. اینکه این جایی که هستن جای خیلی خوبیه، نه خوشی زیر دلشون رو بزنه نه هوس کنن چنجش کنن. این جایی که هستن جای خوبیه فکر می‌کنم. کشور خوبی دارن واقعا، کشور خوبی دارن. لذت ببرن از امنیتی که دارن. نمیدونم. اصلا بهش فکر نکردم. امیدوارم یه روز ایران هم بتونه توی از نظر تکنولوژی یه چیزی برابر با اونا بشه، حالا حتی بیشتر.